سلام به یوتیوبی های عزیز. میخوام راجع به تجربه شیف کردن کلم بگم. اگه شما موهاتون در حال ریزشه، میتونید برای دل خودتون یه بار قشنگ از ته بزنید موهاتون رو و ببینید چه حسی دارن. بعد من زدم یه حس جالبیه، حس مثل مدرسه، یه همچین حسی بهم دست داد دیگه. ولی باید یه اعتماد به نفس خوبی داشته باشی که من خودم زیاد ندارم اعتماد به نفس زیاد رو. بعد ببینید که مثلا راحتی باهاش یا نه. من راحتم، من دوست دارم و هیچی دیگه. همین دیگه، شروع کردم موهامو از ته زدن. هم پوستت یه نفس میکشه، همین که میتونی بری و بیایی. و قبلا هم البته میتونستی بری بیایی، ولی خب الان یه هوایی به سرت میخوره. خیلی نباید به حرف این اون دقت کنی. اگه خودت دوست داری به نظر من بزن، یه بار امتحان کن. بعد فقط باید به پوستت برسی، شستشو داشته باشی، کله رو نرم کننده بزنی دیگه. این ویدیو رو میذارم تو یوتیوب برای اون دوستایی که دوست دارن قیافه منو ببینن یا بعدشون میاد قیافه منو ببینن. هر کدوم از اینا آی رولینگ داریم. یعنی چشاتو ای رول میکنی. من ریش نگر داشتم فعلا. ریشم یکم موهام بیاد بالا میزنم. بعد موهامو زدم، مویی که نداشتم، میگم موهام ژنتیکی ریخته. بعد موهامو یه بار زده بودم با ماشین، این دفعه ورزشم با ژیلت زدم، مشتی راحت از ته، خیلی حال داد. حالا یه کلاهی میذاری رو سرت، مشکلی نداره، ولی بذار اونجوری که دوست داری قیافه خودت یه بار نگاه کن. بعد فکر میکنم که من خودم آب زیاد میخورم جدیدن. مثلا همین الان میتونم بیارم اینجا آب ریختم تو این ظرفه، میتونم بیارم یه ذره آب بخورم. هر وقت یادت اومد آبو بردو بخور. سلام بر حسین، السلام علیکم. این آب سیب نیست، ولی آب سرد زیاد خوب نیستش. من میذارم یکم دماش همدمای محیط شه بعد بخورم. و آب خوردن خیلی به من کمک کرده. حسی میگم، حسی. جای اینکه سیگار روشن کنم دیگه آب میخورم. برنامه‌م این دیگه اینه تو زندگی، سیگار نه، آب آره. چی بود بابا، بسته سیگار میکشیدیم. خدایا شکر، هللویا. همین دوستان، تا ویدیوی دیگر بدرود. شاید با یه شمایل و قیافه دیگه ای ببینیم هم دیگر رو. دوست داشتید سابسکرایب کنید، کامنت بذارید، بیایید با هم یه رفاقتی تشکیل بدیم. مرسی. فعلا.